به ما عدد چند رو نشون میده؟ عدد 60 رو نشون میده دماسنج خیلی سبز، در حالی که میدونیم آب جوش در دماسنج سانتیگراد عدد چی رو داره؟ عدد 100 درجه سانتیگراد رو به ما نشون میده. خب بریم سراغ حل مسئله. آقا مسئله به ما گفته 0 تا 60 به چند قسمت تقسیم شده؟ به 240 قسمت درجه بندی یا تقسیم شده. خطه ریز کوچولو کوچولو بهش دادیم. 0 تا 60 به 240 قسمت تقسیم شده و اینجا هم به 120 قسمت تقسیم شده. چرا؟ چون اختلاف 100 تا 20 میشه 120 و اینم دیگه نیومدیم ریزتر تقسیم بندیش کنیم، عادیه، 1 درجه 1 درجه است. خب الان ببینید بچه‌ها بین این دو تا خط ها 240 قسمته، یعنی دماسنج خیلی سبز بین اون یخ و الکل و آب جوشه 240 تا خط داره، اما سانتیگراده فقط 120 تا خط داره. تفاوت اینا یا تقسیم این دوتا چی میشه؟ میشه 2:1. یعنی یک قسمت دماسنج سانتیگراد توی خیلی سبزه به 2 قسمت تقسیم شده، یعنی خیلی سبزه 2 بار دقتش بیشتره. خب آره، پس میگیم سبز 2 برابر سانتیگراد دقت دارد. پس گزینه 4 نمیشه، میشه گزینه 1. دقتش چند برابره؟ 2 برابر. اه، 240 رو چرا گذاشتیم؟ صورت مسئله گفته فاصله بین 0 تا 60 رو به 240 قسمت تقسیم کردیم. من دیگه صورت مسئله رو نخوندم، فرضم این بوده که شما صورت مسئله رو می‌بینید. 0 تا 60 به 240 قسمت تقسیم شده. اوکی؟ میشه گزینه 1. خب سوال 32 33 34 من یکیشو حل میکنم. سوال 34 رو حل میکنم. جانم محمدی چیه؟ یکی دیگه حرف بزن. 100 درجه رو از کجا آوردم؟ متن سواله. ببینید بچه‌ها، این قسمت گفته بار دیگر دماسنج را در مخلوط آب جوش و بخار قرار دادیم. را کنید آب جوش و بخار. دمای آب جوش و بخار چند درجه سانتیگراده؟ 100 درجه سانتیگراده. وسط مایع دماسنج را علامت زده و اون رو 60، یعنی 100 درجه سانتیگراد معادل 60 درجه سبزه یا خیلی سبزه. پیامات چون زیاده من میخوام یکی از شما رو بخونم، اون یکی دیگه میپره، یعنی نمیتونم کامل. فکر میکنم شادکام گفت صدای من متصل کنید. سلام، خوبی؟ خوبم، شما خوبی؟ حال شما؟ مرسی، ممنونم. بفرما امرتون جان. علی از سوال اون تغییر دما چقدر تغییر میکنه، من اونجا چند بار گفتم مثل اینکه پیامم دیده نشد. اونجا یه عدد 5 میلیمتر تقسیم بر 4 اومد. من 5 میلیمتر پایین رو از کجا اومدش؟ 5 میلیمتر آخر نهایی؟ نه، اونی که تقسیم بر 4 شد. تقسیم بر 4 شد، گفتم یکی از اون دوتا رو ثابت فرض کنید، یعنی طول رو ثابت فرض کنید. فقط فرض کنید دما داره تغییر پیدا میکنه. خب دما قبلا 400 درجه تغییر کرده، الان فقط 100 درجه تغییر پیدا کرده. خب یعنی چقدر کمتر؟ 1/4 کمتر، یعنی 1/4 قبل دما تغییر پیدا کرده. درسته؟ بله. درسته یا نه؟ قبلا 400 درجه،
100 درجه. خب قبلا اگه 5 میلیمتر بوده الان 1/4 تغییر کرده، درسته؟ میشه 5 تقسیم بر 4. تو ویدیو هم هستش، نگاه کنید. سوالی بود دوباره ازن تو پیوی بپرسید. خب خواهش میکنم. بریم سراغ یکی از این سوالات. مثلا سوال 34. خب گفته در چه دمایی هر دو تا دماسنج، یه سوال 33، بذار سوال 33 رو حل کنم. 5 درجه خیلی سبز چقدره؟ من یه روش دیگر رو برای سوال 31 گفته بودم، اما این روش ساده تره. اون روش سخت‌تره، ولی خب شاید هم یه خورده دقیق‌تر. شما فعلا با همین روش میتونید کار کنید. خب سوال 33 بچه‌ها گفته 5 درجه خیلی سبز چند درجه سانتیگراده. یه رابطه مهم گفته بودیم، تی منهای تی صفر، تی 1 منهای تی صفر. این رابطه رو لطف کنید تو ذهنتون داشته باشید. این کسر رو هر موقع دو تا دماسنج رو دارید با هم دیگه مقایسه میکنید باید از این کسر استفاده کنید. سلطانی من شما رو پیدا نمی کنم، یعنی بین این همه چجوری من شما رو پیدا کنم؟ باید 2 دقیقه 3 دقیقه بگردم. آره باز اینایی که دستشون بالاست این بالا راحت تر پیدا میشه. صبحانی. خب بیا صبحانی متصل شدیم. صبحانی. سلام خوبی؟ سلام خسته. بفرما. سلام استاد. جانم مشکل چیه؟ خوبی؟ سوال اولی که حل کردید، خب اون سوال اگه فاصله بین دماها بیشتر تمام 1/4 باشه چی میشه؟ مثلا این 400 درجه باشه ولی تغییر دما فقط 50 درجه باشه. خب بله. میگیم آقا دما قبلا 400 درجه زیاد شده ولی الان فقط چی شده؟ 50 درجه سانتیگراد دما تغییر پیدا کرده. یعنی تقسیم هم 8 برابر کمتر دما تغییر پیدا کرده. درسته؟ بله. درسته؟ بله. پس اگر قبلا 5 میلیمتر طولش زیاد شده یا تغییر پیدا کرده، الان میگیم 5 رو تقسیم بر 8 میکنیم، میشه 5/8. 5/8 میلیمتر طولش تغییر پیدا کرده. دوباره مثل قبل میگیم چون طول میلم 100 سانتی متره، 5/8 رو ضرب در 4 میکنم، چون 4 تا 25 دقیقه قراره داشته باشیم، میشه چی؟ میشه 5/2 میلیمتر. اینطوری. اوکی؟ خب بریم سراغ همین سوال. سوال 33. بچه‌ها این کسر رو تو ذهنتون داشته باشید. این کسر رو بریم سراغ دیگه. سوال قبلی رو بذارید کنار. اگر کسی سوال جدا داره ازم بعداً بپرسید. میکروفون کسی وصل شد اینجا. خب بچه ها دماسنج سبز میام این کسر رو براش می نویسم. این کسر رو برای دماسنج سبز می نویسم. یک بار دیگه همین کسر رو برای دماسنج سانتیگراد می نویسم. خب حالا دماسنج سبز بچه ها گفته سوال اینه. سوال 33 میگه 5 درجه خیلی سبز. 5 درجه سبز چند درجه سانتیگراده؟ سوال اینه. خب بچه ها اون دمایی که داره در موردش سوال میشه چیه؟ 5 درجه خیلی سبزه.
من وقتی میخوام کسر رو برای دماسنج سبز بنویسم، به جای تی اون دمایی رو قرار میدم که دارم در موردش سوال میکنم. یعنی چی؟ یعنی 5 رو قرار میدم. تی 0 و تی 1 چی بودن؟ تی 0 و تی 1 دو تا دمایی هستن که ما در مورد اونا اطلاعات کامل داریم. خب اطلاعات کامل داریم، یعنی میدونیم که تی 0 و تی 1 یعنی این دو تا دما در دو تا دماسنج چطوری هستن، چقدر هستن. خب پس میگیم تو دماسنج خیلی سبز ما دو تا دما داشتیم که وضعیتشون مشخص بود. یکی دمای 0 درجه، یکی دمای 60 درجه. درسته؟ پس میگم تی 0 رو میذارم 0، اون دم پایینیه، تی 0 0 و تی 1 میشه چی؟ میشه 60. پس من اومدم کسر رو برای دماسنج خیلی سبز نوشتم. حالا میام همین کسر رو برای دماسنج سانتیگراد هم می نویسم. آقا من دما رو توی دماسنج سانتیگراد ندارم، گفته 5 درجه خیلی سبز، چند درجه سانتیگراد من نمیدونم. پس به جای تی خودشو میذارم، تی میشه مجهول. به جای تی 0 میذارم منفی 20 و تی 1 و تی 0 اون دو تا دماهای دیگه هم به جاش می‌نویسم 100 منهای منفی 20. خب بذاریم من اکبری رو بیارم. اکبری بله استاد. سلام، کجاشو نفهمیدی؟ کلا از اولش نفهمیدم. خب این کسر که نیاز به فهمیدن خیلی نداره، درسته؟ این کسر رو باید یاد داشته باشی. دقیقا اینو کلا نفهمیدم، تی 1 و تی 0. خب ببین تی چیه؟ تی دمایی که داریم در موردش سوال میکنیم، سوال میشه ازش. خب اوکی؟ بله. مثلا اینجا گفته 5 درجه خیلی سبز چند درجه سانتیگراده. پس ما اینجا تی رو میذاریم اون دمایی که داریم در موردش حرف میزنیم، در موردش سوال میکنیم. بله. خب نه منظور از سبز همون خیلی سبزه دیگه. حالا تی 0 چیه؟ تی 0 و تی 1 این دوتا هر دوتایشون دو تا دمایی هستن که ما در مورد اونا اطلاعات کامل داریم. اطلاعات چیه؟ کامل داریم. آقای اکبری ما تی 0 و تی 1 چه دماهایی بودن که اطلاعات کامل در مورد اونها داشتیم؟ بهم بگو. راستش رو بخواین من اینو جلسه قبل نبودم. نه جلسه قبل رو ول کن، همین الان مسئله قبلی رو با هم حل کردیم. تو مسئله قبلی من شک کشیدم دیگه، یادته؟ بله. اینطوری دو تا دماسنج بله. کشیدم. خب دو تا دمایی که تو دماسنج خیلی سبز مشخص بود و در موردش حرف زدیم چی بود؟ یکی 0 بود، یکی 60 بود. درسته؟ بله. و معادل اونها توی سانتیگراد چند بود؟ یکیش 100 بود، این پایینی منفی 20 بود. بله. این توی سانتیگراد بود، اون توی خیلی سبز. درسته؟ بله. درست. خب من میگم میخوام کسر رو برای دماسنج خیلی سبز بنویسم. اون دمایی که دارم در موردش حرف میزنم و میذارم 5، اون دمای تی 0 رو میذارم 0، تی 1 رو میذارم 60. اوکی؟ بله. این الان سخت بود؟ نه. خب ببین سانتیگراده رو میخوام دوباره کسرش رو بنویسم. این بار میخوام برای این دماسنج کسر رو بنویسم. درسته؟ بله. حالا میگم تی چیه؟ نمیدونم. گفته چند درجه سانتیگراده، میذارم تی. تی 0 چیه؟ یکی از اون دمایی که اطلاعات کامل در موردش دارم، میذارم منفی 20. منفی 20. 100 درجه میشه تی 1 من. بله. خب یعنی اون دوتا دمایی که اطلاعات کامل ازش دارم. پس من اینجا حق ندارم بذارم 60. 60 مال خیلی سبز است، تو کسر خیلی سبز می‌نویسم. بله.
توی سانتیگراد منفی 20 و 100 فقط قرار میگیره. خب حالا این دوتا کسرا رو یه ذره خوشگل‌تر ترتمیزترش کنم. این میشه 5 به 60. این هم میشه چی؟ میشه تی به اضافه 20 تقسیم بر 120. کافیه این دوتا کسرها رو مساوی هم قرار بدم تا مسئله چی بشه؟ حل بشه. یعنی بگم 5 تقسیم بر 60 مساوی با تی به اضافه 20 تقسیم بر 120. اینو کافیه حلش کنم. خب این دیگه حلش با خودتون. چشم فهمیدیم. جواب مسئله میشه منفی 10. فهمیدیم. بله یکی از بچه ها درست گفت. ممنون آقا. خواهش میکنم. سوال 32 هم عین همینه، 34 هم عین همینه، هیچ فرقی نداره، روش حل کاملا یکسانه. خب اما یکی از سوالات مهم دیگه، من این سوال حتما باید امروز درس بدم. این سوال حل کنم. این سوال 55 هم بعضی از بچه‌ها پیام داده بودن که مشکل داریم. 32 رو تو کلیپ برید نگاه کنید. خب 55 بچه اینجا یخه، یخه اینجا آب رو سرد میکنه. آب که سرد بشه چگالیش زیاد میشه، چون چگالیش داره زیاد میشه مجبور بیاد پایین تر، درسته؟ چگالی بیشتر میشه میاد پایین تر. پس به آبهای جلوش میگه آب برید کنار که من وزنم در واقع چگالیم زیاد شده دارم میام پایین. یه چرخشی توی آب اینجوری ایجاد میشه همراه. اینجا هم که واضحه شعله پایینه، اما اینجا چه یخه، اینجا میاد آب رو سرد میکنه، چگالی آب اینجا زیاد میشه، سنگینه، با همین پایین هست، پایین میمونه، تکون نمیخوره. خب میگه من همینجا استراحتمو انجام میدم. شعله هم اینجا بالاست، آب رو داغ میکنه، چگالیش کم شده، اینم میگه جای من خوبه چون چگالیم کمه همین بالا میمونه. پس این و این یعنی گزینه سه میشه درست. اما بریم سراغ سوال 58 که برای من مهمه. سوالای شبیه 58 اگر بتونید حل کنید شما با مبحث تعادل گرمایی آشنایی خوبی پیدا میکنید. خب بچه ها سوال 58 رو لطفا دقیق بخونید. ویدیو ساعت 11-12 است. خب اینم باز من تو ویدیو توضیح دادم ولی برای اطمینان چون سوال مهمیه میخوام اینجا کمی با هم دیگه بحث کنیم، یکی دو سه نفرتون احتمالاً اینجا متصل کنیم صداتون. صورت سوال الان ندارید بچه‌ها؟ الان که دارید دیگه، درسته؟ خب مرسی. آقا گفته 1 کیلوگرم آب چی داریم؟ 10 درجه داریم. آفرین، بعضی از بچه‌ها گزینه رو درست گفتن. 1 کیلوگرم آب 10 درجه داریم. آفرین، باریکلا. 2 کیلوگرم آب 20 درجه داریم. 3 کیلوگرم آب 30 درجه داریم. 9 کیلوگرم آب 90 به همین ترتیب تا 10 کیلوگرم آب 100 درجه. خب یعنی اگر بخوایم این بالا دما رو بنویسیم این پایین جرم رو بنویسیم اینجوری میشه. میگیم آب 10 درجه سانتیگراد ازش چند کیلوگرم داریم؟ ازش 1 کیلوگرم داریم. آب 20 درجه سانتیگراد ازش چقدر داریم؟ 2 کیلوگرم داریم الی آخر. خب تا این که از آب 100 درجه سانتیگراد ما 10 کیلوگرم ازش داریم. خب گفته همه این آبها رو با هم دیگه قاطی میکنیم. من بنویسم 30 درجه رو 3 کیلوگرم. گفته از این آبها رو با هم دیگه مخلوط میکنیم، دمای نهایی اونها رو به دست بیارید، دمای تعادلشون رو به دست بیارید. خب پس گفته اینا رو با هم توی حوض میریزیم، دمای نهایی حدوداً چقدره؟ خب من یک مثال میزنم
با این مثال سوال رو حل میکنیم. مثال من اینه، فرض میکنم من توی ظرف آبی خب صورت سوال واضحه دیگه. ببینید بچه ها، من یک سوال به صورت مثال برای شما توضیح میدم. اینا که یاد گرفتیم مثال پس نکنیم، دارم مثال میزنم. فرض میکنم که من 1 کیلوگرم آب 10 درجه سانتیگراد دارم. خوب گوش بدید. 1 کیلوگرم آب 10 درجه سانتیگراد دارم و دوباره 1 کیلوگرم دیگه آب 30 درجه سانتیگراد دارم. خب میانگین دمای این دوتا چی میشه؟ خیلی ساده است. چون جرم، رنگ رو تغییر بدم، چون جرم دوتا آب 10 درجه و 30 درجه جرم جفتشون مثل همه، خب تعداد ذرات یا جرمشون مثل همه، پس میگیم دمای میانگین یا دمای تعادل این دوتا خیلی راحت میام 10 درجه رو به اضافه 30 درجه میکنم، تقسیم بر 2 میکنم، یعنی 30 به اضافه دن یعنی میانگین گیری دقیقا. خب میشه چی؟ میشه 20 درجه سانتیگراد. 20 درجه میشه چی؟ میشه دمای تعادل یا نهایی این دوتا آب 10 درجه و 30 درجه که از هر کدوم فقط 1 کیلوگرم دارم. حالا میام مسئله رو یه خورده تغییرش میدم. فرض میکنم که به جای 1 کیلوگرم بچه‌ها، فرض ما پس قراره چی باشه؟ به جای 1 کیلوگرم ما 1 کیلوگرم آب 10 درجه سانتیگراد داشته باشیم، اما 3 کیلوگرم آب 30 درجه سانتیگراد داشته باشیم. حالا چی؟ اگر این دوتا رو مخلوط کنیم دمای میانگین اونها چی میشه؟ این میشه نکته مهم. قبل از این که قسمت آبی یعنی کجا؟ خب حواست بکنم نبوده. ببین خلیلی، گفتم من دو تا ظرف آب دارم، یکی آب 10 درجه سانتیگراد، یکی آب 30 درجه سانتیگراد. خب اینا رو با هم دیگه ریختم توی ظرف. خب از هر کدومشون هم فقط 1 کیلوگرم داشتم. ما دارم توضیح میدم، حواست اینجا باشه. از هر کدوم فقط 1 کیلوگرم دارم. 1 کیلوگرم آب 10، 1 کیلوگرم آب 30. این دوتا رو ریختم داخل یه ظرف و ترکیبشون کردم. میخوام بدونم دمای نهاییشون چقدر میشه، دمای تعادل یا نهاییشون چقدر میشه. واضح بود دیگه، خیلی واضح توضیح داد. خب حالا میگم آقا چون جرم، پاسخ اینه، چون جرم دوتا ماده عین همه، مساوی همه، خب دمای میانگینشون خیلی ساده است، دمای نهاییشون خیلی ساده است. میگیم 10 رو با 30 جمع میکنم، تقسیم بر 2 میکنم، میشه 20، میشه میانگینشون. مثل این میمونه که من یه دونه اسکناس 10,000 دارم، خب شما 2 تا اسکناس 10,000 داری، یعنی 20,000 تومان. میانگین اینا چی میشه؟ میشه 15,000 تومان. خب میانگین داریم میگیریم. حالا مسئله رو یه خورده میخوایم سخت‌ترش کنیم. سخت‌تر کردنش اینطوری شده، گفتم من یه ظرف آب دارم که داخلش آب 10 درجه است ولی 1 کیلوگرمه. یه ظرف آب دیگه دارم 30 درجه است ولی 3 کیلوگرمه. یعنی جرما دیگه این بار با هم برابر نیست، جرما یکسان نیست. میخوام اینو حلش کنم، میخوام بدونم دمای نهایی چقدره. خب برای اینکه جواب مسئله رو پیدا کنم خوب دقت کنید. قبلش میام به صورت مفهومی حلش میکنم. آقا زور کی بیشتره بین این دوتا دماها، بین این دوتا
ظرف آب یعنی آب 30 درجه و 10 درجه زور کی بیشتره؟ جواب بدید. زور 30 درجه، چون 3 کیلوگرم ازش داریم. ببینید از آب 30 درجه ما 3 کیلوگرم داریم، پس زورش بیشتره، تواناییش بیشتره. خب پس دمای میانگین میره سمت کدوم یکی؟ دمای میانگین بیشتر دوست داره بره سمت سیه یا دهه؟ آفرین، سمت سیه میره، چون سیه جرم بیشتری ازش هست. خب پس دمای میانگین باید طبق پیشبینی ما از 20 بزرگتر باشه و از 30 کمتر باشه. بچه ها دمای میانگین امکان نداره از 10 کمتر باشه و از 30 بیشتر باشه. ما که بهش انرژی ندادیم یا انرژی که ازش نگرفتیم، فقط این دوتا آبها رو با هم دیگه قاطی کردیم. خب مثل این میمونه که من 10,000 تومن پول دارم، یکی دیگه 30,000 تومن پول داره، بعد میانگین جفتمون بشه 50,000 تومن. امکان نداره. خب پس دمای تعادل حتما بین این دوتا دماست، 10 و 30. حالا چون جرم 30 بیشتره باید بین 20 و 30 باشه. خب حالا بریم جواب به دست بیاریم. من یه فرمول اینجا بهتون ارائه میدم، با این فرمول حلش کنید. دمای میانگین یا دمای نهایی که با TC معمولا نشونش میدن، سال دهم با همین نماد معمولا نشونش خواهید داد. اینو اینجوری حساب میکنیم، میگیم ماده اول من دماش چیه؟ T1. ماده اول من منظورم اینه، این شماره 1، اینم شماره 2. خب ماده اول من دماش T1، جرمش یا زورش چقدره؟ M1. خب میام به اضافه چی میکنم؟ ماده دومیه دماش T2 ضرب داره اون انرژی و زورش چقدره؟ M2 هست. و توی مخرج چی رو قرار میدم؟ مجموع جرم دو تا ماده. این در واقع یه جور میانگین گیری کردنه. خب مثل این میمونه که ما در کلاسمون 3 تا معدل 10 داریم و 5 تا معدل مثلا 16 داریم. ما وقتی میخوایم میانگین اینا رو حساب کنیم از همین فرمول میتونیم استفاده کنیم. خب ولی اینجا تو فرمول بالایی چی داشتیم؟ اینجا میگفتیم T1 به اضافه T2 تقسیم بر تعداد. اینجا اینطوری نیست، T1 رو ضرب در جرم، T2 رو ضرب در جرمش، M1 به اضافه M2. خب حالا اگر اینو حلش کنیم T1 میشه 10 درجه، جرمش 1 به اضافه T2 30 درجه است، ضرب در جرمش چقدره؟ 3 هست و جمع جرماشون هم میشه 1 به اضافه 3 یعنی 4. خب پس توی صورت اگر صورت رو حساب کنم میشه 100، مخرجم که میشه 4 میشه 25. اوکی؟ پس 25 میشه جواب مسئله. یعنی حالا ما تو تستا که نبود، خودمون این مثال زدیم. پس 25 هم بین 23 یعنی پیشبینی ما درست بود. یعنی عدد نهایی یا تعادل رفت سمت اونی که زورش بیشتره، جرمش بیشتره. خب پرهام نیکروش، ببینید بالا. پرهام بیا بالا. بله بله جان. آره میشه این کارم کرد. آره اینجوری هم میشه. آفرین. اما توی این مسائل توضیح درسته. اما توی این مثال بالایی که اینجا داشتیم حل میکردیم، مثال اصلی کتاب، این کار سخت میشه چون تعداد آبها خیلی زیاده. خب تعداد مواد زیاده، یک کمی اوضاع سخت میشه. همین فرمول رو برای دمای تعادل میتونیم برای سوال اصلیمون، سوال مجموع سوالات استفاده کنیم. میگیم دمای نهایی چی میشه؟
میشه تی یک، یعنی اولین ماده 10 درجه دماش بود ضرب در جرمش به اضافه 20 درجه 2 کیلوگرم ازش بود، 30 درجه 3 کیلوگرم ازش بود به اضافه الی آخر تا اینکه از آب 100 درجه ما فقط 10 کیلوگرم داریم. جرم همشون هم با هم دیگه جمع میکنیم، یعنی 1 کیلوگرم، 2 کیلوگرم، 3 کیلوگرم تا 10 کیلوگرم. مجموع اینا تو درس ریاضی خوندید میشه 55. اگر 1 تا 10 رو که داره تکرار میشه 1 2 3 4 الی 10 رو با هم دیگه جمع کنم میشه 55. و توی صورت هم برای محاسبه راحت‌تر میتونید یه 10 از نگاه کنید، یه دونه صفر توی همشون مشترکه دیگه، پس من میتونم یه 10 اینجا فاکتور بگیرم توی صورت، این صورت رو دارم می‌نویسم، این میشه 1 به توان 2 به اضافه از این یه دونه 10 فاکتور بگیرید میشه چی؟ میشه 2 ضرب در 2 یعنی 2 به توان 2 به اضافه 3 یه دونه 10 ازش فاکتور بگیرید میشه 3 ضرب در 3 یعنی 3 به توان 2 الی آخر تا 10 به توان 2. خب این میشه صورت. مخرج چی بود؟ مخرج عدد 55 رو داشتیم. کافی این دوتا رو به هم دیگه تقسیم کنید تا دمای نهایی به دست بیاد. دمای نهایی میشه گزینه 3 اگر محاسبش کنید. خب ببینید گزینه ما بچه‌ها عدد 70 رفته سمت کدوما؟ این نکته رو هم بگم که مهمه. بچه‌ها دمای تعادل یعنی اون 70 درجه‌ای که قراره بهش برسید، خب کدوم سمت آبهای سبک یا آبهای سنگین‌تر؟ سمت اونایی که جرمشون بیشتره. یا کنه اگر فرض کنید اینجا حدود 50 درجه سانتیگراده، نیومده دمای تعادل بشه مثلا 40 درجه سانتیگراد، نه، چون آبهای این سمت جرمشون کمه، 1 کیلو 2 کیلو 3 کیلو، اما آبهای این سمت جرمشون زیاده. محمدی دست شدیم. سلام. ببخشید اون روی صورتش فاکتور گیری کردی، من یه اصلا رفتم بیرون نفهمیدم چی شد. خب ببین توی تمام جملات یه دونه 10 مشترکه دیگه، درسته؟ این یه دونه 10 داره، این 2 تا 10 داره، این 3 تا 10 داره، بعدی 4 تا 10، این 10 تا 10 داره. خب یه دونه صفر تو همشون یا یه دونه 10 مشترکه، درسته؟ بله. خب از این یه 10 بکش بیرون چی میشه؟ میشه 1 ضرب در 1. از این یه 10 بکش بیرون میشه 2 ضرب در 2. از این یه 10 بکش بیرون میشه 3 ضرب در 3. اوکی؟ اوکی. خب حالا توان 2 چرا گذاشتم؟ آقا 1 ضرب در 1 میشه چی؟ میشه 1 به توان 2. 2 ضرب در 2 چی میشه؟ میشه 2 به توان 2. 3 ضرب در 3 چی میشه؟ میشه 3 به توان 2. آریا خلیلی ببینم پیدات میکنم. پیدات کردم. خلیلی بیا. سلام استاد، صدای من میاد؟ سلام، صدات میاد، بگو عزیزم. استاد ببخشید من خواستم امتحان امروز سوالای محاسبه‌ای داره استاد، یعنی وقتگیر باشه. سوالای به این شدت محاسبه‌ای نه، خب مثل این سوال انقدر طولانیه، خب در حد این مثال شاید باشه، خب بعد این مثالی که اینجا خودم زدم و کوتاهه، میبینی؟ بله. در همین، نه بیشتر از این نیست، یعنی با این خط خط حل میشه. اما من انتظارم از شما اینه، ببینید بعضی از سوالاتیه که توی آزمون‌های ورودی دور 2 هم تکرار شده. خب مثلا این سوال 53 که من تو امتحانم شبیه شاید نیارم، ولی توی ویدیو توضیحشو دادم گذاشتم، و این سوال توی فکر میکنم تو سال قبل توی آزمون ورودی دور دوم سوال اومده و سوال مهمیه و انتظارم اینه که شما این سوالات رو تک تک کار کنید و مسلط بشید. برادران افتخاری، آقا تیر رو توضیح بدی. خلیلی سوالی داری؟
استاد و اینکه استاد امتحان امروز چند سوال است و چقدر وقت داره اینا بگید؟ وقتش حدود 1 ساعته. حالا من هنوز سوالات نهاییش نکردم. خب بذارید اگر نیاز بشه تو همون جلسه آنلاین می‌بینید. حدود 1 ساعت بیشتر طول نمی‌کشه. بله خیلی ممنون. خب ببینم سوال دیگه. یکی از عباس خانی پیدات کنم و پیدات کردم. خانی بیا بالا عزیزم. خانی بیا بالا. خانی سوالات همه توی تلگرام. آره کانال. یک کانالی هم گذاشتم به پیشنهاد بعض از بچه‌ها که گفتم آقا یک کانالی گروهی چیزی بذارید که ما فالوور بریم از اونجا برداریم. من اون کانال رو گذاشتم، مطالب فصل 10 رو توش قرار دادم. لینکی که امروز تو پای 10 میاد گذاشته میشه از درس بنده، ویدئویی که گذاشته میشه پایینش لینک اون کاناله هست. باشه خانم روزی نگران نباشه، حواسم هست. خب من سوال 51 رو هم که شبیه همین سوال هست یه جورایی حلش کنم و بعد کلاس رو تموم کنیم. سوال 51 بچه‌ها اومده گفته دو جسم به جرم‌های 3 کیلوگرم خب و 18 کیلوگرم داریم. پس A3 و B 18 کیلوگرم از جنس تفلونن. اگر دمای اولیه A 7 درجه باشه و دمای اولیه B 49 درجه باشه، یعنی من اگر اینجا بنویسم یه صفحه خالی پیدا کنیم یه گوشه. خب ببینید گفته ماده A چطوری هست، چند کیلوگرم ازش داریم؟ 3 کیلوگرم. 3 کیلوگرم از ماده آ داریم که دمای اولیه‌اش هم 7 درجه سانتیگراده و از ماده بی چقدر داریم؟ 18 کیلوگرمه که دمای اون 49 درجه است. 49 درجه سانتیگراد. این اطلاعات مسئله است. گفته این دوتا رو با هم قاطی میکنیم. دمای کدوم نمودار داره در رابطه با دمای تعادل مجموع آبی صحیح است. قبل از این که من نمودار رو تشخیص بدم بیایم دمای تعادل رو تشخیص بدیم چنده. ببینید اونی که جرمش بیشتره کدومه؟ اونی که جرمش بیشتره ماده بیه. ماده بی جرمش بیشتره پس زورش بیشتره. پس دمای تعادل نمیاد میانگین این دوتا بشه، یعنی 7 و 49 رو اگر با هم دیگه جمع کنم تقسیم بر 2 کنم میشه 56 تقسیم بر 2 یعنی 28. 28 نباید بشه، باید چیزی بیشتر از 28 بشه، به 49 باید نزدیک بشه، یعنی دمای تعادل باید بین 28 و 49 درجه باشه چون جرم ماده بی زیاده. خب اگر از اون فرمول هم حساب کنیم، از فرمول خودمون هم استفاده کنیم، به عدد دقیقش میتونید برسید ولی فعلا ما کاری نداریم. تو نمودار نگاه کنید بچه‌ها، دمای نهایی رو اومده تو گزینه‌ها جای مختلف گذاشت. اینجا اومده وسط گذاشت دمای نهایی رو. می‌بینید بعد از سپری شدن زمان زیادی دمای نهایی شده وسط. این غلطه چون جرم دو تا ماده که یکسان نیست. اگر جرم ماده یکسان بود این کار می‌کردیم. اینجا دمای نهایی شده نزدیک 49 یعنی از نصفه از اون وسط بالاتره. این درسته. این گزینه اومده دمای نهایی رو نزدیک به 7 گذاشت. این غلطه. اگر ماده
7 کیلوگرم سنگین تر بود، این گزینه میگفتیم درست. گزینه یک هم میتونه درست باشه تا اینجای کار. چرا؟ چون دمای نهاییش نزدیک 49. اما بین 1 و گزینه 3 کدومش درسته؟ اگر این سوالی که یکی از بچه‌ها پرسید، یعنی این سوال اگر یادتون باشه چه تحلیلی کردیم و گفتیم گزینه 2 درسته. خب جسم سرده چجوری گرم میشه؟ همین تحلیل رو تو این سوال بذارید. نگاه کنید، جسم سرده میخواد گرم بشه، باید اینجوری گرم بشه. اینجوری غلط. این داره چی میگه؟ داره میگه اوایلش کند داره گرم میشه جسم سرده، بعد از یه مدتی یهو سریعتر گرم میشه. این غلط. پس میشه گزینه 3. آفرین عالی. خب سوال خاصی بچه اگر هست بپرسید. من ویدیو یه سری از سوالات رو، هم سوالات امروز و بیشتر از سوالات امروز رو ضبط کردم، توی کانال قرار داده میشه. وارد اون کانال خودمون هم بشیم. نه ترسید از تعداد، نگران نباشید. دمای تعادلش میشه 43. دمت گرم، مرسی. آره بفرمایید. خب جانم بگو. شاهین صداتو بس کنم؟ دارم میدونم، من نمیدونم اینجا. امتحان یه 20 خورده تست احتمالاً باشه. خب من اینایی که میخوام وصل بشن رو نمیفهمم دیگه، انقدر پیام زیاده که عطا ملک حتی ببینم پیدا کنن. اینایی که این بالا راحت وصل میشه، اینایی که پایینن فکر نمی‌کنم بتونم پیدا کنم. پیدا نکردم حتی. شاهین بیا بالا. سلام درسته. سلام. خواندوزی پی دی اف تمام توضیحات هست، ویدیوهاش هم تو همون کانال هست که اون لینکش هم پایین ویدیو امروز پیامش هست. بگو جانم. استاد یادتون باشه که گروه واتساپ قطع شدید، گفتم راجع به من یه توضیح بدید که این نظر داده باشه. بگو. شما یه نظر بدید. نظر خیلی عالیه. من همیشه نظر این بوده که دانش آموز بهترین معلم برای دانش آموز دیگره. خب اینکه از هم دیگه یاد بگیرید خیلی شاید بهتر از من باشه، چون خیلی موقعا شما هم دیگه رو بهتر می‌فهمید. برای من چند وقت یه بار، حالا شما مشکلی داشته باشید من تو اون گروه برای همتون توضیح میدم، ولی این کار رو ادامه بدید. یعنی پیشنهاد من اینه که در همین سبک سیاقی که مسئول گذاشتی برنامه هفتگی فوق‌العاده خوبه. خب حتی شاید اوایل یه ذره وقت بعض از بچه‌ای که دارن توضیح میدن بگیره، ولی مطمئن باشید اونایی که دارن توضیح میدن بهترین مرحله آموزش رو دارن برای خودشون انجام میدن، چون در واقع بهترین مرحله آموزشی یادگیری اینه که شما آموزش بدید به بقیه و اگر این کار بکنید شما در صورت خیلی حرفه‌ای و پرفکت میتونید یاد بگیرید. این خیلی خوبه. ایده خاص الان فعلا براش ندارم. استاد من خودم یه ایده داشتم، قرار شد که با یکی از دوستان صحبت کردیم که داخل این اپلیکیشن ادو کانکت بریم داخل اون یک بعضی از تدریس‌ها رو انجام بدیم. گفتم از شما مشورت بگیم که اون اینو دیگه هماهنگیش با خودتون ها مدرسه اگر میتونید کمکتون کنه موافقش هست اینا، من مشکلی ندارم. شما هماهنگیش انجام بدید و حالا این تایم رو اگر خواهید کنم حتما میام، مشکلی نیست. سال 58 رو پرسیدید، شما 58 که توضیح دادم.
خب لینک کانالم گفتم هستش و میتونید ازش استفاده کنید دیگه. سوالی موردی هستش تو پیوی ازم بپرسید، من امروز هستم، کسی هر سوالی بکنه جوابشو میدم دیگه. امروز گذاشتم برای امتحان شما. جناب جمشیدی تشریف دارید؟ حتی من ندیدم به خدا، اگر میدیدم بس میگه آها پیدا کردم. حتی بگو لینک کانال رو فکر کنم این بود، هلی 9 سلامت باشید. آره دیگه کلاس تمام میکنه. فقط عطا حرف سریع بزن که بریم. آره بگو. استاد من برای مونتا نمیدونم امتحان نمیتونم امتحان بدم. تکلیف من چیه؟ به من پیام بده، من یا این عزیزم که تو گروه هستن فکر کنم جناب جمشیدی یکی از همکارانی رو تا مشکل فرق کنن. مشکل ورود به مونتا داری؟ عطا بهم پیام بده اگه صدامو میشنوی. خب همین دیگه آقا، دست شما در نکنه. از مسئولینی که در گروه هستن خسته نباشید. آقایون به خدا میسپارم. تو کانال عضوش سوال دارید اصلا بپرسید، من دیگه تمامش میکنم. خداحافظ. فرزاده جانم سلام، خوب هستی؟ جمشیدی هستم. حال زنده شما باشید. خوبه؟ ارادت. چاکرم. سوال رو مشخص کردید جناب موسوی زاده؟ جمشیدی جمشیدی من فکر کنم قطع شدم یه لحظه.